به ببینید چه بافتی داره. این یک کیک براونی شکلاتی رژیمیه که بدون شکر آرد سفید درست شده. سلام، من سحر هستم، به کانالم خوش اومدید. بریم با هم دیگه این کیک خوشمزه رو آماده کنیم. برای شروع 100 گرم جوپرک داریم که کاملا آسیابش میکنیم. حالا جوپرک آسیاب شده رو با 30 گرم پودر کاکائو، 1 قاشق مرباخوری بیکینگ پودر و کمی نمک مخلوط میکنم و با هم دیگه الکشون میکنم. قسمت آخری که داخل الک موند رو میریزیم دور به خاطر اینکه بافت کیکمون ذوب نشه. حالا داخل یه ظرف دیگه 2 تا دونه تخم مرغ رو با کمی وانیل و 40 گرم شیره خرما با همزن میزنیم تا سبک شه. شما تا 45 گرم هم میتونید استفاده کنید. من به خاطر اینکه رژیمی تر باشه 40 گرم استفاده کردم. صد گرم شیر رو کم کم به موادم اضافه میکنم و به هم زدن ادامه میدم. یک قاشق غذاخوری روغن زیتون دارم که اضافه میکنم، فقط در حد مخلوط شدن هم میزنم. توی این مرحله مواد خشک رو که از قبل با هم دیگه الک کرده بودم به مایع اضافه میکنم. دقت کنید که در این مرحله زیاد هم نزنید، فقط در حد مخلوط شدن باشه وگرنه بافت کیکتون خراب میشه. موادمون یک دست شد. حالا داخل یک قالب رو چرب میکنم با روغن زیتون، فرق نمیکنه، با روغن کنجد هم میشه این کارو کرد و موادمو داخلش میریزم. قالبی هم که استفاده کردم قالب 19 در 8 سانت هستش با ارتفاع 5 سانتی متر. میتونید از قالب گرد یا مربع 18 سانت هم استفاده بکنید، فرقی نمیکنه. من اینجا روی کیکم یه مقدار شکلات ریختم. شما میتونید از انواع مغز گردو، بادوم، هر چی که دوست دارید استفاده بکنید. اینا دیگه سلیقه‌ای هستش. کیک رو داخل فری که از قبل با دمای 170 درجه گذاشتم گرم شده میذارم و به مدت 20 تا 30 دقیقه اجازه میدم تا بپزه. کیکمون آماده شد. وقتی از فر در میارم اجازه میدم داخل خود قالب خنک بشه. وقتی که خنک شد برش میگردونم. اصلا عجله نمی‌کنیم تو این مرحله. این کیک براونی رژیمی و کم کالری برای افرادی که ورزش میکنن و رژیم غذایی دارن فوق‌العاده است. مخصوصا برای صبحونه یا میان وعده گزینه خیلی خوبی هستش. همونطوری که هم دیدی درست کردنش خیلی راحته و من تمام نکاتش رو بهتون توضیح دادم. امیدوارم شما هم درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. ممنون از اینکه تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. اگر دوست داشتید با لایک و سابسکرایبتون از پیج من حمایت کنید.